بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. حضار گرامی، همکاران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قسمی که خداوند جل جلاله در قرآن کریم 1 سال را به 12 ماه تقسیم کرده، ما امروز میخوایم راجع به 1 سال کاری خود که پشت سر گذشتاندیم، ما میخوایم راجع به او امروز یک جلسه اداری داشته باشیم که ببینیم ما در سال 2024 چی کارهایی را کردیم و کارهای ما چگونه بوده، یک ارزیابی داشته باشیم. بنابراین امروز جلسه ما به همین دلیل است که ما میتونیم که بررسی بکنیم و یا ارزیابی بکنیم که کارهای ما چگونه بوده. ما در سال 2024 الحمدلله کارهای بشردوستانه و اشتغالزایی در تمام نقاط افغانستان داشتیم، در چندین ولایت افغانستان داشتیم. الحمدلله که ما و تیم ما راضی هستیم و ما جا داره که از تمام همکارای خود، عزیزای خود که شب و روز تلاش کردن، کار کردن، تشکری و سپاسگزاری بکنم. این کارهای ما کافی نیست. ما نیاز است که در سال 2025 که قرار است یا در شروع 2025 ما قرار داریم کارهای خوبتر و بهتر بکنیم. با کمک خواهرها و برادرای خود که در بیرون هستند ما را سپورت کردن، همیشه حمایت کردن. با کمک از اون نیاز داریم تا ای که بتانیم کارهای خوب و کارهای بیشتری در سال 2025 برای مردم افغانستان بکنیم. با اون مردمی که یک لقمه نان ندارن، به اون مردمی که نان و شب و روز خود ندارن. بنده به صفت مؤسس و بنیانگذار بنیاد خیری امید حیات قلباً از تمام برادران و خواهرانی که در کنار ما بودن، همیشه همکارای ما بودن، حمایت کردن و بالای ما اعتماد کردن، پول خود، امانت خود بر ما روان کردن و ما با کمال امانت داری، با کمال صداقت امانتشان به نیازمندا یا به نیازمندترین افراد، مستحق‌ترین افراد ما کمکشان رساندیم و تمام همکارای ما تلاش کردند شب و روز تا ای که تشخیص کنند که مستحق واقعی کی است، تا ای که بتانند امانت شما را بر ازواب برسانند. و من قلباً باز هم از تمام شما سپاسگزاری میکنم و این بسنده نیست، ما را تنها نمانین، اداره ما را تنها نمانین، مردم افغانستان تنها نمانین، کمک بکنین تا ای که ما بتانیم در سال 2025 با کمک و یاری پروردگار و با کمک شما مردم غیور، متدین و دین دوست بتانیم که 20,000 فامیل حمایت بکنیم در سال 2025 انشاءالله. و قرار ارزیابی ما از صفحات اجتماعی یا صفحات مجازی که برادران و خواهران ما نظریات خوبی ارائه کردن و از حسن نظرشان سپاسگزاریم. بنیاد خیری امید حیات انتقاد پذیر است و همیشه منتظر نظریات و پیشنهادات شما عزیزان هستیم به خاطر بهبود کارهای ما، تا ای که ما بتانیم کارهای خوب و کارهای درست، کارهای بنیادی بکنیم، تا ای که حداقل کارهایی باشه که برای مردم افغانستان ماندگار باشه انشاءالله. به نام خدا و با عرض سلام و ادب به اجازه حاضرین مجلس جا داره که قلباً سپاسگزاری بکنم از جناب حاجی صاحب محمد ابراهیم حبیبی، مؤسس و بنیانگذار بنیاد خیری امید حیات، که در مدت 3 سال که مجموعی تیم کاری با ایشان کار کردیم، با یک رهبری سالم، با محبت، با صمیمیت، با دلسوزی و با رعایت توجه جدی
این تیم کاری را در هر لحظه، در هر مقطع زمانی در جریان فعالیت های خیریه راهنمون خوبی بودند و در ایجاد انگیزش و پرسونل نهایت مهارت و تبحر خاص خود دارند. الحمدلله پرسونل هم هر کدام به نوبه خود از شما سپاسگزاری میکنند و قسمی که تعهد کردن کمافی سابق تلاش کردن، زحمت کشیدن، کوچه به کوچه، دره به دره، خانه به خانه، در بخش‌های سروی، در بخش‌های خریداری و توزیع به مستحق ترین افراد و اشخاص با این تعهد خود پابند هستند. باز هم به شما اطمینان می سپاریم با کمال صداقت، انصاف، عدالت و امانتداری در خدمت مردم افغانستان بودیم، هستیم و خواهیم بود و افتخار بالاتر از این نیست که ما خدمتگزار واقعی مردم خود باشیم. همان طوری که گفتین مردمان خیراندیش، سخاوتمند، مهربان، با قلبی بزرگ، با قلبی آکنده از محبت در برابر هم نوعانشان بی تفاوت ننشستند و پولی را که با یک عالم زحمت و تلاش به دست میارند یک قسمتش اختصاص دادن به مردم افغانستان و این مردم بیچاره را هیچگاه فراموش نکردند، در برابرشان بی تفاوت نبودند و جا داره که ما هم به نوبه خود از ایشان قلبا سپاسگزاری بکنم و این مسئولیت بسیار بزرگی هست به شانه ما که ما امانت او را به این مردم های سخاوتمنده به مستحق ترین افراد و اشخاص انشالله میرسانیم. این تعهد ماست و الحمدلله اداره ما خوبیش دری است. جناب حاجی صاحب خدمت شما عرض بکنم که امو مصاریف ما را، امو معاش ما را، حقوق امتیازات ما را شما از طریق امو تجارتی که دارین به ما میپردازیم و این جای خوبی است که اگر کسی یک افغانی هم کمک میکنه یک افغانیش به مستحق ترین افراد و اشخاص میرسه و از این پول برادرای خیراندیش ما یک حبه و دینار هم کاسته نمیشه و به مستحق ترین مایی را میرسانیم. باز هم جای داره که از زحمات شما، از تلاش های شبانه روزی شما و از این هدف مقدسی که در راستای خدمتگزاری به مردم بیچاره افغانستان تعیین کردین سپاسگزاری بکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.